بعد از انقلاب خب خیلی نگران شدم که وضعمون چی میشه دیگه. خب بعد یه مدت بالاخره حساب کتابی من با دفتر مخصوص داشتم دیگه، اسلاید داشتم و اینا، به خاطر بالاخره ببینیم وضعش چی میشه. یه روزی ما گفتن رفتیم اونجا و بعد شروع کردن فحش دادن که شما خجالت نمیکشین، کار کردین، حل کردین، با اینا خائنا کار کردین. حقیقتش اصلا مونده بودم که این چی داره میگه اینا. منم آدم ترسویی نیستم، منم تک و تک شروع کردم بهش جواب دادن. بعد کارمون کشید، گفتیم آقا پول مولای ما چی میشه؟ گفتش که شما برای خائنا کار کردین، ما 10 پول بهتون نمیدیم. گفتیم که آقا اسلایدامونو پس بدین. گفتن اونا هم بهتون پس نمیدیم. ما هم دیدیم که خب پر پاسدار و اسلحه و اینا اینطوری نشون دادیم. گفت آقا نوکرتون کلمات برهان قاطع دستتون اینجا، هر چی بگی اوکی اسلایدا مال شما. یه مدت کم بعد اومدن دوباره از رضا عباسی که دفتر مخصوص اونجا بود من تلفن کردن که بیاین. رفتیم اونجا و گفتن که تقویم رسمی جمهوری اسلامی 1358 رو میخوایم مزین به قرآن‌های رضا عباسی باشه. اینا آقای کی بود؟ آقای مسجد جامعی بود. اون موقع من نمیدونستم این کیه. بعد گفتم که من پولم اول میگیرم. گفتن نه شما اطمینان داشته باشین، ما پولتون رو میدم. گفتم آقا ما کلی اینجا طلبکاریمون رو نمیدین. حالا کی چیز داره که این دفعه هم کار کنیم بگن آقا تا بازم طاغوتی پولتون نمیدیم. اون موقع الان هم البته عکاسی نریخته، اون موقع حالا فقط تعدادش زیاده ولی کارهای اونطوری کسی بلد نیست. مثلا معصومی بلد بود، رضا نور بختیار بلد بود. رضا نور بختیار که خودش تو بعد حچلی بود، به این که پسر عموی بختیار نخست وزیر بود. معصومی تنها کسی بودش که میتونست این کارو بکنه. حالا ورق افتاد بود به گردن من، گفتن که باشه پولتون اول. میگفتم نه اون پولام باید بدین. همه پولامو گرفتم گفتیم قرآنا رو بیارین. الانم عکساشو پیش آقای افرخ دارن اسکن، چون 14-5 اینچ عکس رو گرفتم با دوربین بزرگ. تقریبا چاپ شد؟ تقریبا چاپ شد. هیچ کاری نکردم تا این که 1358 شد. یعنی کاری نبود که بکنم. فکر کردم که با خودم که اگه من برم قم و عکاسی کنم، من که تو عکاسی معماری درجه 1 عکاسی مذهبی درجه 1 همه آخوندهای بزرگم میشناختن. پا میشم میرم الان که همه جای دنیا دارن صحبت قم میکنن، ببینید عکس برداری از قم میکنم، میاریم و چیز میکنیم یا کتابش میکنیم ولی یه کارش میکنیم. منم هیچ وقت جلو دهنم نمیگرفتم، هر پروژه‌ای داشتم میگفتم و اینا. یهو همه اینا شروع کردن رفتن و ریختن به قم و عکاسی بکنن. با تا چون خبری بودن نمیتونستن تو عمق مسئله برن که اصلا قم چی هست. خود حضرت معصومه، زوار، مدرسه های علمیه، خود شهر، مردم، عکسای اون موقع قوم من عکسای کنتراست خارق العاده ای شد. عکسای حجره های طلبه ها بود، آقای شریعت مداری بود،
مرشی نجفی. والا مرشی نجفی هم خیلی جالبه. یعنی بزرگان رو من عکاسی میکردم، رام برام واز بود، یعنی هیچ مشکلی من با هیچ کس نداشتم. فقط مشکل من تنها کسی که نمیتونم بگیرم آقای خمینی بود که ما رو من که نمیشستم، اونا منو نمیشستن که آقا تو کی هستی که میخوای بری تو عکس بگیری. یه روز که توی حرم کار میکردم متوجه شدم که صدای این چیزا چکشای مکانیکی میاد و دارن داغون. رفتیم چیه، چی کار داریم میکنیم؟ گفتن قبور پادشاهان صفوی رو داریم داغون میکنیم، داریم خراب میکنیم. بعد از ظهرش قرار بود برم از آقای مرشی نجفی عکس بگیرم، یعنی قرار قبلی نبود، میخواستم برم اونجا. داشتم تو کوچه‌های قم پرسون میرفتم، یهو دیدم یه آخون قد بلند انقدی گفتش که شما کجا میرین؟ حس کرده بود که من دارم میرم طرف خونه مرشی نجفی. یه عکاس تو این کوچه پس کوچه ها الکی پیداش نیست که. گفتم من دارم میرم از آقای مرشی نجفی عکس بگیرم. گفت من پسرشم، همراه من بیاین. ما رفتیم پیش آقای مرشی نجفی و بعد گفتش که اسم شما چیه؟ گفتم من اسمم کامران عدله. گفت چیه حاج عدل ملکی؟ خیلی ترک. گفتم که ایشون جد من بودن. گفتش که من با ایشون دوست بودم، البته با پسرش احتمالاً سنن به هم نمیخوردن و احترام التجاع درجه یک ما اونجا نشستیم سر فرصت. عکسای درجه یک هم از آقای مرشی گرفتم. خیلی آدم والایی بود، بگن خیلی باسواد بود و کتابخونه مرشی نجفی شاید نه بزرگترین کتابخونه قمه که توش هر جور کتابی هست، فقط هم کتاب مذهبی نبود که اونجا رو عکاسی کردن. ولی نماز غروب بگمش میگه صحن عطابکی در قم رو آقای مرشی نجفی انجام میداد که عکسای درجه یکی از مثلا چیز گرفتن از نمازش که پیش نماز بود. شهریار اسم اون عکس که آقای مرشی چون اون جلوه دیگه اول بلند میشه بعد اون یکی ها پشت سر، بعد اینا همه تارن، این فیکسه. من عکسم رو سپایه. شهریار اسمش رو گذاشت اسلام و حرکت که برای اون همین چیزه. عکس خیلی محشره. این مجموعه رو ما آوردیم و بعد این ریختن، همه رفتن. یکی از اینا بود عباس عطار که اونم گرفته بود برای یه مجله آلمانی، حالا نمیدونم کدوم، یادم نیست که چیه، اومده بود قبلا عکسای من همه رو نگاه کرده بود که ببینه زاویه‌ها چیه، موضوع چیه. گفتم که آره اونم گفت من از تو دیدم، من خودم گفتم. گفتم که یه قصه واسه تعریف میکنم، اونجا میفهمی که کی از کی کپی کرده. این ژورنال این وقتی که فهمیده که من اولی بودم و اینو گرفته بودم، میگه که ما به این گارانتی میدیم که عکسای اونو چاپ بکنن، چون عکاسشون دیگه چون با اون قرارداد دارن. این رقم 80,000 مارک بود. گفتیم که حالا کی از کی کپی کرده، کی به من. بعد اونجا منم خب پول نمیتونستم من دخترم بفرستم، دختر من رفته بود کوچولو بچه انقدی، قادر نبودم پول بفرستم. خیلی تو تنگنای مالی خودم بودم، خیلی تنگنای مالی اون بود. بعد گفتم که اینو حواله کنین پاریس برای دختر. 80,000 مارک به شما داد اون؟ بله گارانتی که من جای چاپ نکنم. مشکلات زیاد طول نکشید، چون یه روز من گفتم که من که پاریس عکاسی پورتره
یعنی عکسای پورتری که من از دخترها گرفتم مثل یه چیز خارق‌العاده‌ایه. اصلا پورتری میگیرم بدون رتوش، میدونین، با تکنیک‌های عکاسی مدرن و الان دارم افتادن دوباره رتوش از بیسوادیشونه. بگید نورپردازی بعد از نورپردازی درست با فیلتر بندی درست شما میتونین عکس بگیرید بدون اینکه رتوش بشه. به هر تقدیر من به این موضوع مخالفم و که معتقدم هر کسی صورتش در طول عمرش یک زندگی و کاراکترش رو میده. دیدم گفتم من که قادرم که پورتره اینطوری بگیرم، عکاسی اینطوری شدم که کاری نداره. بعدم چون خودم خانواده درست حسابی بودم، اینایی هم که آدمای گنده بودن ترجیح میدادن که من برم عکاسی بکنم، ما شروع کردیم عکاسی عروسی کردن. منتها عکاسی عروسی که با پورتره‌های پاریسی باشه، سفره عقدی که نورپردازی بشه، نه همینطور الکی. که فیلمبردارا کیا رو گرفتن؟ اونایی که از تلویزیون اخراج شده بودن، همشون بی پول فیلمبردار عروسی شدن، فیلمبرداری که توی تلویزیون کار میکنن، یعنی این کاره بودن، همه حرفه‌ای. اصلا سیستم ما به هم ریختیم، یعنی چیز دیگه مردم هم ریختن سرمونو که به اصطلاح کارمون گرفت. منتها این وسط یه گرفتاری برای من پیش اومد که بعد از اون اینا گذاشتن تو کار من و اذیت میکردن، نمیتونستن که کاری بکنن. هر از چندگاهی میریختن دفتر من، این آلبوم عروسا رو پاره میکردن. عروس و داماد هم میدیدن که زیادی اونجا امنیتی میاد میره، یواش یواش شاید مثلا قصدشون همین بود که یه طوری بکنن که کسی پیش من نیاد، بترسن که فلان. ما اون کار رو از دست دادیم. وقتی که بیکار شدم، حالا 2000 تا که اغراقه، ولی 100-200 تا نامه به تمام دانشگاه ها، به تمام کتابخونه ها، به همه جا من نامه نوشتم که آقا من یه همچی آرشیوی دارم، چون من در اون پریود کاشیکاری ایران عکاسی کرده بودم، 4 محال عکاسی کردم، موزه ها رو عکاسی کرده بودم که من این کارا رو کردم، معماری معاصر ایران عکاسی کردم، اینا رو کردم و خلاصه اگر کاری دارین، احتیاجی دارین فلان، من در اختیارتونم. هم میگفتن وری سایی هم سایی نم چی نامه به اون رسید و خلاصه نه. و اواخر 1358 اواخرش هم نه، یه نامه برای من اومد که از من خواسته بودش که ما بنیاد آقاخان هستیم در ژنو، یه جایزه تأسیس شده به اسم جایزه معماری بنیاد آقاخان، ما از شماش دوسیه عکس میخواییم که ببینیم چجوری عکاسی میکنیم. منم 4 سال نمی‌دونم موضوع چیه، یه سری عکسای معماری نوین معاصر که برای دفتر مخصوص گرفته بودم، یه سری عکسای خودم که از مسجدها و اینا گرفته بودم، مخلوط همینطور منگ فرستادم ژنو و اینا آچمز که این یارو دیگه کیه. حالا داستان چی بوده؟ بنیاد آقاخان میان یه کمیته درست میکنن، اسم خوبی هم داشت اسم کمیته، هر سال هم بود، هر 3 سال هم عوض میشد، آدمای جدیدی می اومدن، سنج کمیتی که مثلا سیاستاشون رو چیز بکنن. یکی از اینا خانم رنتا هولود بود که استاد تاریخ تمدن ایران بود در پنسیلوانیا و این خانم هولود به اصطلاح مدت زیادی در یزد بود که آقای مشروطه اون یزدشناس بسیار به این خانم محبت کرده بود. خانم هولود تو اون جریانات میگه که اگر عکاس میخواین شخصی از اسم کامران عدل در اینا، اون عکاس برجسته به دردتون میخوره. برای همین اینا از من دوسیه خواسته بودن. ما یه روزی یه نامه برامون اومد که یه آقای به اسم سمیر عبدالحق به زبون فرانسه میاد تهران و
شهر اصفهان کاندیدای اولین دوره جایزه معماری آقاخان، هر 3 سال این میشد 80 83 86 89 92 اینطوری هر 3 سال. پولش هم دلاری بود. بعد ایشون میاد تهران و شما با ایشون همکاری بکنید. ایتالیایی‌ها میدان نقش جهان و آثار اطرافش رو برنامه‌هاشو ریخته بودن، شروع کرده بودن به همین 8 بهشت تمام اینا، و من قرار بود که اینا عکاسی بکنم. فیلمم آورده بودن، شما اینجا در تنگنای فیلم دیگه انقلاب شده بود و ما در تنگنای شدید مواد خام بودیم که من وقتی که گفتم که آقا این آقا که داره میاد اینقدر برای من فیلم بیارین، من فیلم ندارم اینجا. ولی بعد رفتیم اصفهان و بعد یزد و بندر عباس و تمام اینا اصلا یه برنامه برای آرشیو آقاخان گذاشته بودن که من یه چیزایی رو عکاسی کنم که برای آرشیوشون در آتیه اگه خواستن یک کتابی در بیارن بتونن مورد استفاده باشه. بعد اون وقت این دیگه حقوق دلاری شد و من یه خورده دست و دلم باز شد، یعنی دیگه می‌دونستم یه نفسی بکشم. در 1983 62 من به عنوان The Best Photographer بنیاد آقاخان رفتم. ببینین سیستم اینطوری بود که مثلا 400 500 تا پروژه میافتاد، اینا عکسای خودشون رو میفرستادن، از اینها 30 تا پروژه انتخاب میشد که فینالیست بودن. این عکس‌ها میرفت در بنیاد آقاخان که اون 12 13 نفر فینالیست رو از رو عکسای ما انتخاب میکردن. در نتیجه عکسایی که ما اون موقع میگرفتیم، یک عکاسی آنالیز معماری بود و 2 عکاسی زیبای معماری. بعدها که من افتادم تو عکاسی معماری جایزه‌ای مال شخصی، تمام ساختمونایی که من عکاسی کردم جایزه معمار بودن، بی برو برگرد اول شدن. ولی اونجا در مورد مسئله آقاخان به اصطلاح یه سری عکس بود با 135 که کل ساختمون رو از خوبی و بدیش میگرفتم. مثلا بیرون ترک خورده، اونجا چاله است، اونجا چیه، اونجا آب پس داده. ما میبایستی عکاسی ساختمون عکاسی میکردیم که حداقل 1 سال ازش گذشته باشه. از این لحاظم در ژنو به من یه ایمان خاصی داشتن، به طوری که اسم رئیس مجله معمار ما یه امریکایی بود که الان اسمش یادم رفته، همون سال اول گفته بود که کامران خودش اونقدر درک معماریش زیاده که شما اصلا احتیاجی نیست که آرشیتکت دنبال این بفرستین، بذارین بریم کار خودشو بکنه، این کارشو بلده. یعنی من فقط سال اولی که برای بنیاد آقاخان طی 30 سال کار کردم، 33 سال، فقط دور اول سمیر عبدالحق با من بود. دور دومم در تونس بود، الان اونم داستانشو تعریف میکنم. خلاصه بعد رفتیم اونجا و بریفمون کردن که من باید برم پاریس اول، اونجا یه مقدار تجهیزات هم بگیرم، بعد برم به تونس، در اونجا 2 تاشو مطمئنم 2 تا پروژه یا 3 تا پروژه رو عکاسی بکنم و 2 تاشو مطمئنم. یه ساختمونی بود تو بازار تونس، مدینا بهش میگن، مدینه، که اینو رستوره کرده بودن و یه خانمی فرانسوی به اسم دوروته وزل مسئول کارشناسی این بود از طرف بنیاد آقاخان. بعد رفتیم سر این ساختمونو، تو این حیث و بیس دیدیم سمیر عبدالحق
ایران ما آمد و که یه محله‌ای رو اون کاور میکرد. یه خورده هم زود اومده بود قبل از که من کارم اینجا تموم بشه، یه خورده با هم معاشرت میکردیم. بعد گفتش که من یه گزارش خیلی مفصلی روی مسافرت خودمون در ایران نوشتم که اون سندی است که الان فتوکپی میشه، به هر آدم جدیدی که وارد بنیاد آقاخان میشه اونو میدن که چجوری یه عکاس با معمار، یه معمار با عکاس باید همکاری بکنه. بعد من اومدم دوباره به پاریس. اونجا UTA این یکی از بهترین شرکت‌های هوایی دنیا بود که الان دیگه نیست. هواپیمایی بود که تخصصش پروازهای افریقا و استرالیا بود. یه UTA سوار شدیم و رفتیم به نیامه، پایتخت نیجر. یه ساختمونی داشتن که این ساختمون رو ما عکاسی کردیم. بعد چیگال یه دونه پروژه هم بود که چیگال یه محلی که این ONG های امریکایی و کانادایی و از اینا پرن توی افریقا که میرن چیز میکنن، طرح پیشنهاد میکنن. این دوتا پروژه اینا مورد قبول نبود، ولی برای اولین بار اومدن این قسمت افریقا خیلی جالب بود. یعنی عکسای محشری گرفتم. الان خودم برای خودم اون موقع سری عکس میگرفتم. رفتیم به سنگال، به داکار. بنیاد آقاخان براش جالب بود که ببینه که یک ساختمونی رو که مثلا 3 سال پیش جایزه رو برده حالا در چه وضعیه. من رفتم که از اون پروژه‌ای که 3 سال پیش برنده شده بود دوباره عکاسی بکنم، ولی کار عکاسی سنگینی نداشتم. ولی مرکز مثلا فرهنگی سازمان ملل که یونسکو پاریس، FAO که کشاورزی رومه، ولی سازمان ملل یه بنیاد معماری هم داره که اون در داکاره. بعد یه فابریسیو هم بود که اونجا حالا کارمند عالی رتبه بود و چی بود و اینا. این خونش یه جزیره هست در کنار داکار که یه بیس مهم نیروی دریایی فرانسه بوده، یعنی در ورودی بندر داکار بوده. توپایی که مثلا 15 متر لوله‌اش، یک توپای قولتشنی. ما رو بردن اونجا. در ضمن این جزیره گره جایی بودش که زندان بود برای تمام برده‌هایی که در افریقا می‌گرفتن، می‌بردن اینجا پایگاه آخری این برده‌ها بود قبل از اینکه اینا رو ببرن امریکا. از این معماری اینجا من یک سری عکس گرفتم که تاریخی زیباست، یعنی اصلا حیرت می‌کنید از زیبایی. بعد از اون من تو این سلسله مأموریت‌ها یه مأموریت داشتم برم به موریتانی، به اسم یه شهری به اسم روسو بزرگترین حلبی آباد جهان بود اون موقع. بعد سوئیسیا اینجا یه ساختمونی ساخته بودن، یه مجتمعی که اونم اومده بود تو فینال. من مأموریت داشتم که برم از این ساختمون
عکاسی بکنم. شهری رد شدیم اسم سنلوی که اینجا قدیم قبل از که این کشورهای افریقایی مستقل بشن 1960 اینجا چیز بود. این شهر سنلوی مثلا پایتخت ساحل بود، یعنی یک معماری بی نظیری که الان خودشون فهمیدن دارن اینو به عجوری رستوره میکنن و خیلی توریست میره، خیلی زیباست. خلاصه رفتیم به روسو در کنار رودخانه به اسم رودخانه سنگال. یعنی این رودخانه انقدر پهنه که به اندازه دریاست. یعنی قشنگترین باز عکسایی که من تو زندگیم گرفتم عکسایی که از این بندر چه ساحل سنگال چه از ساحل روسو گرفتم. بعد از اون مأموریت ما اومدیم دوباره به داکار. اونجا من با یه آرشیتکتی به اسم راول اسنلر که یه هلندی بود، منتها یه هلندی افریکنر درجه 1 بود، با دوچرخه تمام طول رودخانه نیجر رو رفته بوده. یعنی اینطوری یه بولتشنی بود و آدم بسیار درجه 1 بود. عاشقش بود. اینقدر آدم سایی بود. سوار هواپیما شدیم رفتیم باماکو پایتخت مالی. از باماکو ما میرفتیم به یه شهری به اسم نیونو که مسجد معماری افریقایی داشت. نیونو رو هم عکاسی کردیم که توی این پروژه هایی که من عکاسی کردم تو این مسافرت ها فقط اون محله‌ای که با تونس بود اون جایزه رو برد و این مسجد نیونو. از اونجا نزدیکی های 1:30 صبح سوار هواپیما شدیم اومدیم الژه. الژه پایتخت الجزیره است. الجزیره ایرانی ها میگن الجزایر الجزیره. جای شما خالی نباشه. ما وارد که شدیم همین راول جلو رفت، من دنبالش یارو پاسپورت من ویزای الجزایر هم از تهران گرفته بودم که خود سفیر امضا کرده بود. به محضی که راول رد شد من دنبالش اومدم، یارو گفتش که بیام کنار وایسا. آقا ما یهو دیدیم 5 تا قلچماق ریختن سر ما که شما رو بردن انداختن تو زندان. که وحشی بازی عجیبی بود. خلاصه ما 6 صبح تو اونجا بودیم و بعد تا ساعت 2 اومدن و گفتن آقا بیا بیرون. و هواپیما وسط باند وایساده بود. بعد من دوربینام رو کولم، دوربینام بهم پس دادن دیگه. 3 تا سرباز با تفنگ اینطوری، یه دونم گروبان چیزی اونم اینطوری جلوی ما. بعد هیچی ما رو آوردن بردن بالا و پاسپورت منو داد به کپتنه و گفتش که وقتی از آبهای ساحلی الجزایر خارج شدی پاسپورتشو بیرونتون کرد، اخراجم کردن. چرا؟ برای اینکه ایرانی بودم. اونجا دیگه منو سوار هواپیما کردن. ما هم رسیدیم پاریس، سرد و بارونی و بدبخت. یه 3-4-5 روزم موندم پاریس. بعد دوباره اومدم ژنو، چون ژنو تمام فیلم ها رو باید بدم صورت حسابات تصفیه حساب کنیم. با شما عکسایی که میگرفتین برای خودتون هم نگه می‌داشتین یا نه؟ مثلا 4 تا دوربین با اونا میگرفتم. در واقع برای اونا 2 تا دوربین میگرفتم. بگه سیاه و سفید میخواستن یه اسلاید. 2 تا دوربینم گیر اونا بود. یک دوربینم فیلم آکفا خودم هم مینداختم، میدونستم که این دوربین توش فیلم آکفاست. ولی خودم از افریقا اون سفر خیلی عکس گرفتم، عکسای درجه 1 گرفتم که دارمشون دیگه. اومدیم ژنو و جالبه که وقتی که از افریقا و اون بدبختی و کثافت و گرما برمیگردیم به ژنو، بارون میاد. من چه خودتون میاد برید زیر بارون نم بزنه. و بعدش هم برگشتیم تهران.